درود خدمت همه عزیزان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. میدونم خیلی وقته که منتظر هستید داستان بوف کور اثر صادق هدایت رو تحلیل بکنیم. عذرخواهی میکنم که انقدر زمان برد. ترجیح میدادم زمانی بهش بپردازم که بتونم راحت راجع بهش صحبت بکنم و خب امشب شبشه. میدونم اگر اهل مطالعه باشید به خوبی صادق هدایت رو میشناسید، به اندازه کافی شهیر هست که نیاز نباشه من و امثال من راجع بهش صحبت بکنیم. اما این ویدیو ممکنه مخاطبانی داشته باشه که تازه پا به عرصه کتابخونی گذاشته باشن. بنابراین یک گزیده ای رو من از شرح حال صادق هدایت عرض میکنم خدمتتون، شاید به درک فضای ذهنیش بیشتر به شما کمک بکنه که خب منجر میشه به درک بهتری از کتاب بوف کور. صادق هدایت متولد بهمن ماه سال 1281 یا فوریه سال 1903 میلادی بود و در فروردین سال 1330 یا آوریل سال 1951 میلادی در سن 48 سالگی متاسفانه تمام دست نوشته هاش رو از بین برد، در و پنجره ها رو هم بست، گاز رو باز کرد و رفت خوابید و تمام. در این عمر نسبتاً کوتاه 48 ساله چندین مقاله، رمان، کتاب، ترجمه داستان و نمایشنامه نوشت و خب بی اغراق پیشاهنگ داستان نویسی مدرن در ایران بود. رمان بوف کور شاخصترین و شاید که نه تحقیقاً پیچیده ترین اثر صادق هدایت و حتی ادبیات مدرنیستی ایران و جهان هست که حالا بهش میپردازم. برآوردها نشون میده که سال 1309 این کتاب رو نوشته، یعنی در سن 28 سالگی که در نوع خودش عجیب و غریب هم هست. 100 سال از نوشتن این کتاب گذشته و خب شما تفکرات و تصورات جوان امروزی، یک جوان 28 ساله رو مقایسه بکنید با تفکرات صادق هدایت در 100 سال گذشته، متوجه میشید که چقدر پیشرو بوده او. کتاب در سبک سورئال نوشته شده و یک راوی اول شخص داره که داره داستان رو نقل میکنه، یعنی حدود 95% داستان عملاً تکگویی است توسط راوی و دیالوگ و گفتگو بین افراد مختلف در کتاب خیلی اتفاق نمیفته که خب این بی دلیل نیست، دلیل داره و هوشمندانه است و جلوتر به دلیلش قطعاً اشاره خواهم کرد. اما عرض کردم او یکی از پیشاهنگان ادبیات مدرنیستی در ایرانه. اول باید بفهمیم که ادبیات مدرنیستی اساساً هنر مدرن و هنر مدرنیستی نماینده چه طیفی از تفکره و بهتر بشناسیمش تا بعد متوجه بشین داره در کتاب چی میگذره. سعی میکنم خیلی خلاصه و همه فهم توضیحش بدم، نمیخوام خیلی درگیر الفاظ پرطمطراق بشم که کامل درکش بکنیم و به وجودمون بشینه و بفهمیم اساساً چرا باید بوف کور رو ذیل ادبیات مدرنیستی تعریفش بکنیم و اساساً ادب مدرنیستی چی هست. خلاصه عرض بکنم در نیمه دوم قرن 19 و اوایل قرن 20 تغییرات سیاسی و اجتماعی بزرگی در غرب رخ داد که بخشش هم به خاطر جنگ جهانی بود که اساساً دید انسان رو به زندگی عوض کرد. صنعتی شدن بود، پیشرفت تکنولوژی بود، نظریات علمی جدید بود، ظهور انیشتین اون زمان بود، روانکاوی جدید، ظهور فروید اون زمان بود. باعث شد بدون تعارف اساس زندگی انسان‌ها دستخوش تغییر بشه و همه جا همین تغییرات نمود داشت، همه جا دیده میشد. یعنی عموم مردم در زندگی روزمرهشون این تغییر رو میدیدن، در حمل و نقل میدیدن، در دسترسی به محتوای صوتی و تصویری میدیدن، رفتن به سفر و همه اینها تسهیل شده بود، فرق کرده بود. در حوزه تفکر و تعمق این تغییر نمود قدرتمندتری داشت. در حوزه تفکر فیلسوفان و متفکران و اندیشمندان بسیار متبلور شدند که نظریاتشون دید بشریت رو به زندگی تغییر میداد. بنابراین این تغییراتی که در حوزه سیاسی و اجتماعی و غیر رخ داد رو در قرن 19، در اواخر قرن 19 و اوایل قرن 20 بهش میگیم مدرنیته. حالا مدرنیسم چیه؟ داشتم راجع به مدرنیته صحبت میکردم و عرض کردم که این رمان ذیل ادبیات مدرنیستی است. این مدرنیسم چی هست؟ واکنش هنری و ادبی و فلسفی به این تغییرات عصر مدرن که عرض کردم خدمتتون رو بهش میگیم مدرنیسم. یعنی وقتی یک هنرمند
میاد در رمان خودش، در نقاشی خودش، اساساً در آثار خودش این دنیای مدرنی که الان تصویرش کردم رو به تصویر میکشه، میگیم این هنر یک اثر مدرنیستی است. به این ترتیب شما مفاهیمی رو در آثار مدرنیستی میبینید که در تخالف و در تقابل کامل با هنر چند قرن پیشتر از خودشون قرار دارن، یعنی کاملا در تخالف با هنر رئالیستی و واقع گرایانه هستن. خب حالا این تخالف و این تقابل رو باید تعریف بکنیم، بنابراین بپردازیم به تفاوت بین آثار رئالیستی و مدرنیستی. من اگر بخوام صدر اختلافات و تفاوت‌هاشون رو، یعنی مهمترین تفاوت بین هنر رئالیستی و هنر مدرنیستی رو عرض بکنم خدمتون، یک چیزه و این که تعریف واقعیت در رئالیسم و مدرنیسم با هم زمین تا آسمون فرق میکنه. ادبیات رئالیستی که در اوایل و اواسط قرن 19 هم پیکش بود و خیلی گل کرده بود، خودش در واکنش به ادبیات دوران ما قبل خودش بود که من اصلا به اون ورود نمی کنم، نمیخوام سردرگمتون بکنم. ادبیات دوران ما قبل رئالیسم این گونه بود که اساساً بخش‌های فرودست جامعه و فقیر جامعه در کتاب‌ها در نظر گرفته نمی‌شدند و یا اساساً در رابطه با موضوعاتی می‌نوشتند که وجود خارجی نداشت، در دنیای واقعی ملموس نبود، یا اسطوره‌ای بود و سمبول‌های ماورایی داشت، یا در عالم واقع اساساً نمی‌شد پیداش کرد. قشر ضعیف رو بنابراین اصلا در نظر نمی گرفت. معمولا قدرتمندان از خودشون می نوشتن، پادشاه از خودش می نوشت، خان از خودش می نوشت، پول می داد به نویسنده و خب حکایت معروفی است این که میشنوی تاریخ رو هم همیشه قدرتمندان و پیروزمندان نوشتن. از همینجا میاد اساسا کسی می نوشت که قدرتمند بود ما قبل دوران رئالیستی. بنابراین یهو جنبش ادبی رئالیسم سر از خاک در آورد و گفتش که ببخشید جای ما کجاست؟ جنبش ادبی رئالیسم بلند شد، گفت شما باید در رابطه با ماجرایی بنویسید و داستان نقل بکنید که اساساً قابل لمس و ملموس باشه، در عالم واقع اتفاق افتاده باشه، آدم بتونه یک درکی ازش داشته باشه. اینکه فقط سمبولیک و ماورایی می‌نویسید، اینکه فقط قدرتمندان می‌نویسن که نشد. صنعت چاپ دموکراتیزه شده بود، کم کم سطح سواد عمومی افزایش پیدا کرده بود و برای طبقه کارگر و متوسط هم سوال شده بود که ببخشید جای ما در ادبیات شما کجاست دقیقاً؟ همش که در رابطه با پادشاهان و درباریانه، ما کجاییم پس؟ اینجا بود که ادبیات رئالیستی محکم ایستاد و گفت اتفاقا اون موضوعی که من میخوام بهش در ادبیات بپردازم قشر پایین و ضعیف جامعه است و افراد واقعی و اتفاقات واقع گرایانه و ملموس رو من میخوام نقل بکنم. اصلا ستینگ زمانی و مکانی نوشته ها و داستان های من ادبیات رئالیستی میخوام اینطور باشه که مخاطب بتونه اینا رو لمس کنه. مثلا اگر راجع به تهران می نویسم، راجع به فلان کافه می نویسم، راجع به کافه نادری می نویسم که یا خواننده داستان اونجا رفته باشه یا اساساً بتونه در عالم واقع رفتن به یک کافه این چنینی رو درک بکنه، براش قابل لمس باشه، یا نه داستان رو که نقل کردن چند سبا بعدش بتونه بره اصلا در اون کافه بشینه، با داستان من ارتباط بگیره، بتونه واقع گرایانه تصور و درک و کنش داشته باشه در ذهنش بهش، دنیاش دنیای خیالی نباشه. خیلی بهش ورود نمی کنم که از مسئله خودمون یعنی رمان بوفکور که خب مدرنیستی هست دور نشیم. در رابطه با هنر رئالیستی کمی سرچ بکنید، تحقیق بکنید، در اینترنت مقاله راجبش بسیار هست، بهتر درک میکنید که چی دارم میگم. اما حالا بریم سراغ مدرنیسم که در واکنش به همین ادب رئالیستی، ادبیات رئالیستی به وجود اومده بود. تا اینجا فهمیدیم که تعریف رئالیسم از واقعیت اینه که واقعیت برای یک رئالیست ملموسه، مفهومه، observable، در دنیای بیرونی قابل لمس و مشاهده است و مهمتر از همه واقعیت برای رئالیست ها یک امر و یک مفهوم جهان شموله. یعنی یک حقیقت واحد وجود داره و هر کسی از هر زاویه‌ای بهش نگاه بکنه همون حقیقت واحد رو میبینه. ولی در مدرنیسم از این خبرها نیست. مخصوصا نظریات زیگموند فروید خیلی تأثیرگذار بود در این تغییر معنی در مفهوم واقعیت.
فروید نشون داد که ذهن انسان‌ها و بشریت اساساً ذهن یک پارچه‌ای نیست. یعنی یک خط تولید مستقیم نیست ذهن همه انسان‌ها که نتیجه انتهاییش در رابطه با هر اتفاق بیرونی منجر بشه به یک واقعیت واحد و محدود. هر کدوم از انسان‌ها کشمکش‌های خاص خودشون رو در ذهنشون دارن، کنش‌ها و واکنش‌های خودشون رو، تجربیات خودشون رو دارن. شما نمیتونی برای همه مسائل یک واقعیت واحد تعریف بکنی اساساً و حکم بکنی که همه باید همین گونه فکر بکنن. تازه این در سطح خودآگاه ذهن ما، بخش ناخودآگاهی هم داره ذهنمون که اصلا اساساً دسترسی بهش به این سادگی ها نیست. بنابراین این سوال مهم برای مدرنیست ها مطرح شد که آیا واقعیت یک امر شخصی است یا جهان شموله و برای همه یکسانه؟ چیزی که رئالیست ها در حقیقت مدعیش بودن. و جوابی که مدرنیست ها به این اتفاق دادن، یعنی به این سوال دادن، اینه که خیر، واقعیت برای همه یکسان نیست و انسان‌ها یک پدیده واحد رو به اشکال متفاوت می‌بینن. مثال میزنم خدمتتون. هر کس با توجه به تجربیات خودش، با توجه به پیشینه خودش، اساساً با توجه به امکانات خودش، درک متفاوتی از یک حادثه بیرونی داره. عرض کردم مثال میزنم براتون. مثال اولی که براتون میزنم اینه که فرض بکنید من یک منزلی دارم در این نقطه و خب یک لیوانی هم در این خونه دارم که لیوان دقیقاً از مرکز دو رنگه، یک برش آبیه و یک سمتش قرمز و این رو از ساید قرمز به سمت داخل گذاشتم لب پنجره خودم، یعنی ساید آبیش به سمت بیرونه. خونه من اینجاست، یک خونه دیگه هم اینجاست و خب ناظری که از اون خونه داره به خونه من و به پنجره من نگاه میکنه همیشه این لیوان رو که نیمیش آبیست و نیمیش قرمز آبی میبینه، چون اون سایدش به سمت بیرونه و اصلا امکان این رو نداره در موقعیت مکانی من در این خونه قرار بگیره که متوجه بشه نیمی از این لیوان قرمزه. اساسا واقعیت اینه که این لیوان نه قرمزه و نه آبیست، نیمیش قرمزه و نیمیش آبیست. اما واقعیت برای کسی که داره از واحد روبرویی بهش نگاه میکنه اینه که این لیوان آبیست. اصلا امکان این رو نداره که به نحوه دیگری براش فکر بکنه. بنابراین یک اتفاق واحد رخ داده، یک لیوان روی میزه، اما نمیشه اظهار نظر کرد راجبش که همه باید این رو آبی ببینن یا همه باید قرمز ببیننش، چون بازنمایی از این اتفاق و رخداد بیرونی برای هر کسی در نتیجه یک واقعیت ارائه داده. مثال دومی که براتون میزنم سعی میکنم ملموس‌تر باشه، برامون خیلی عامیانه تر باشه. قیمت دلار فرضاً الان که دارم با شما صحبت میکنم که یک تاریخی داره زیر پست درج میشه، 44500 تومانه. ممکنه زمانی که شما این پست رو میبینید یه سال دیگه باشه که اساساً یه ماجرای دیگه رخ داده. بگذریم، قیمت دلار میره بالا. عموم جامعه نمیتونن به این فکر بکنن که اتفاق فاجعه‌ای رخ داده. چرا؟ چون افزایش قیمت دلار برای یک وارد کننده محصول خارجی و برای صادر کننده یک محصول داخلی زمین تا آسمون واقعیتش تفاوت داره. تأثیری که براشون میذاره، بله دلار رفته بالا، ولی نتیجه این واقعیت رو اونی که محصول خارجی وارد میکنه فاجعه میبینه، اما اونی که محصول داخلی رو داره صادر میکنه، البته اگر با این وضعیت بتونه، اتفاق مثبتی براش افتاده. بنابراین این واقعیت بازنمودهای متفاوتی داره، یک اتفاق واحد. بنابراین واقعیت در آثار مدرنیستی ذهنی و سوژه محوره. ببین ها نیاز هست که بدونیم برای اینکه بریم سراغ یک اثر مدرنیستی بفهمیم مثلا در ذهن راوی، ذهن مغشوش راوی که این داستان رو گفته چی داره میگذره. واقعیت در ذهن یک مدرنیست بازنمودی از اتفاقی است بیرونی که حادث شده. پس برای درک بهتر اون اثر که یک اثر مدرنیستی ممکنه باشه، باید روی ذهن سوژه یا فردی که اون اثر رو خلق کرده یا داره روایت میکنه تمرکز کنیم، نه واقعیت بیرونی. چون ما داریم میپردازیم به شیوهی که اون سوژه و اون شخص داره به این واقعیت نگاه میکنه. به زبون ساده، برای فهم فلان واقعیت باید ببینیم کی اون واقعیت رو داره تعریف میکنه و از چه نگاهی. باید ذهن سوژه رو بررسی کنیم، چون او این حادثه رو این گونه دیده. او اون لیوانی که عرض کردم رو آبی دیده، در صورتی که فقط نصفش آبی بوده. و این نگاه برای هر کسی منحصر به فرده.
ما چیزی به نام واقعیت در آثار مدرنیستی اساساً نداریم از بیخوبان. ما فقط بازنمودی در رابطه با وقایع داریم. یعنی باید بریم نفوذ بکنیم در ذهن اون راوی و شخص و سوژه، ببینیم اون وقایع رو داره چگونه میبینه که این گونه برای ما تعریف میکنه. اونجوری میتونیم متوجه بشیم که در داستان چی میگذره. داستان‌های مدرنیستی هم خودش انواع اقسام مختلف داره که دیگه بهش نمیپردازم، خیلی تخصصیش نکنیم چون نیازی هم اینجا بهش نداریم. میخوایم بپردازیم به داستان بوفکور. من فقط تیتروار به شکل خلاصه عرض میکنم خدمتتون. داستان‌های مدرنیستی معمولاً چند تا ویژگی بولد و مهم دارن. اولین و مهمترین ویژگی داستان‌های مدرنیستی اینه که تمرکز بیشتر روی ذهنیت افراد. دومیش میتونه این باشه که معمولاً زمان در داستان‌های مدرنیستی خطی نیست، مثل ما که ساعت همینجوری برامون نرمال میره جلو نیست. دائما فلش بک داره، فلش فوروارد داره. جریان سیال ذهن داریم در داستان‌های مدرنیستی. معمولاً راویش دائما پرش افکار داره، از این موضوع به اون موضوع میپره. معمولاً داستان سیرش به شکل تکگوییه. من قبلا عرض کردم خدمتتون که دلیل داشته که این داستان دیالوگی نداره یکی از ویژگی‌های ادبیات مدرنیستی است. یک نفر روایتش میکنه، چون قرار ما وقایع رو از دید او ببینیم دیگه، قرار متمرکز شیم به ذهنیت او. بنابراین دیالوگ‌های زیاد معمولاً باعث میشه که اختلاط به وجود بیاد داخل اینها. بنابراین معمولاً روایت همراه با تکگویی یه نفر داره نقلش میکنه. معمولاً در داستان‌های مدرنیستی راوی داستان ضد قهرمانه، برخلاف داستان‌های رئالیستی. معمولاً راوی درونگراست، جامعه گریز، ارزش‌هاش با ارزش‌های جامعه متفاوته. معمولاً روایتگر و راوی داستان درگیر کابوس هست، درگیر افسردگی هست که خب با اکثر این خاصیت‌ها شما در بوفکور مواجه هستید و همینه که بوفکور رو تبدیل به یکی از مهمترین داستان‌های ادبیات مدرن میکنه. این رو نمیگم به خاطر اینکه رمان به زبان فارسی نوشته شده یا اساساً نویسندش یک ایرانی صادق هدایته که من خیلی بهش تعلق خاطر دارم. نه، برای من زبان یک رمان در ارزش ادبیش پرتأثیر نیست حقیقتا، و انتخاب این رمان برای اینکه بخونمش و تحلیل و تفسیرش کنم هم صرفاً به خاطر فارسی بودنش نیست. من بدون اغراق عرض میکنم خدمتتون یکی از مهمترین آثار ادبی قرن 20 و به 32 زبان زنده دنیا ترجمه شده. این یعنی حرفی برای زدن داره. بریم سراغ داستان. اگر خاطرتون باشه رمان در یک فضای وهم‌آلود و بسیار معذب کننده شروع شد. یعنی دریچه‌ای که صادق هدایت باز میکنه این رمان رو به روی چشم ما، وارد رمان که میشیم در جملات اول ورودی یک فضای بسیار معذب کننده و دارک داره. و خب تخمین صادق هدایت در این رابطه درست بود و به جا این جملات رو در ابتدای داستان آورده بود. چون میدونم شما که مخاطب کانال من هستید و محتوای عمیق معمولاً تماشا میکنید، هم بخش اعظمیتون فقط قسمت اول داستان، 3 قسمت بود من براتون خوندم، فقط قسمت اول داستان رو دیدید و شما که در پادکست گوش کردید قسمت اول رو گوش دادید و نکشیدید که ادامه بدید این داستان رو، برید به قسمت دوم و سوم ادامه بدید. اینقدر که این فضا براتون ممکنه دیوانه‌وار و بی‌معنی و مالی خوییایی‌وار بوده باشه، در صورتی که این گونه نیست. به این جملات دقت بکنید. در زندگی زخم‌هایی هست که مثل خوره در انزوا روح را آهسته می‌خورد و می‌تراشد. این دردها را نمی‌شود به کسی اظهار کرد، چون عموماً عادت دارند که این دردهای باور نکردنی را جزو اتفاقات و پیشامدهای نادر و عجیب بشمارند و اگر کسی بگوید یا بنویسد، مردم بر سبیل عقاید جاری و عقاید خودشان سعی می‌کنند آن را با لبخند شکاک و تمسخرآمیز تلقی بکنند. راوی کاملا به صورت تکگویانه داستان رو شروع میکنه و یک مرد بینامه. شما در انتها هم متوجه نمیشید که نام این راوی چیست. یک سری اطلاعاتی از زندگی و وضعیت خودش به ما میده همون ابتدا که ما اساساً بفهمیم مثلا مشکل چیه. سعی هم میکنم با سوال تحلیل رو شروع کنم در هر بخش و به اون سوال جواب بدیم. حالا این مشکلی که به وجود اومده چه اطلاعاتی راجبش به ما میده؟ اینکه راوی یک فاصله عمیقی با دنیای اطراف خودش
که دنیای عادی و معمولی است و آدم‌هایی که ازشون بارها و بارها و بارها پر تکرار و پر بسامد با نام رجاله ها یاد میکنه. یعنی همون احمق ها و خوشبخت ها، آدم های احمقی که فکر میکنند خوشبختند. با اینها، این راوی با این آدم ها، با این رجاله ها یک ورطه عمیق و یک شکاف بزرگ حس میکنه. بین خودش و جامعه یک دره فاصله داره میبینه. به این جملات دقت بکنید. زیرا در طی تجربیات زندگی به این مطلب برخوردم که چه ورطه هولناکی میان من و دیگران وجود دارد و فهمیدم که تا ممکن است باید خاموش شد، تا ممکن است باید افکار خودم را برای خودم نگه دارم و اگر حالا تصمیم گرفتم که بنویسم فقط برای این است که خودم را به سایه‌ام معرفی کنم. میبینید راوی از همه جدایی گزیده و عملاً خودش مونده و خودش، و چون سایش هم در واقع نمودی از خودشه، چون به هر حال همه جا همراه راوی بوده و از او جدا نیست، هر اتفاقی که راوی میدیده سایش هم میدیده، عملاً خودش مونده و سایش و رسماً خودش مونده و خودش، و ترجیح میده که با بقیه حرف نزنه و سکوت بکنه. پس اولین وایبی که ما از ورودی داستان و از راوی میگیریم یک شکاف عمیق بین او و جامعه است. بعد متوجه میشیم که این شکاف عامدانه است، خود راوی ایجادش کرده. این شکاف خودآگاهانه است. راوی چشم باز نکرده ببینه از جامعه دور افتاده، به دلایلی خودش سعی کرده از همه فاصله بگیره. این جملات رو یادتون میاد؟ بعد از اون من دیگر خودم را از جرگه آدم‌ها، از جرگه احمق‌ها و خوشبخت‌ها به کلی بیرون کشیدم و برای فراموشی به شراب و تریاک پناه بردم. زندگی من تمام روز میان 4 دیوار اتاقم میگذشت و میگذرد. سر تا سر زندگیم میان 4 دیوار گذشته است. جای دیگری هم اگر خاطرتون باشه در داستان میگه چرا من باید خودم رو درگیر دنیای احمق‌ها و رجاله ها بکنم، که این نشون میده راوی عمدن از زندگی معمولی و آدمهاش دلش میخواد که فاصله بگیره و بره به عرصه‌ای ورای زندگی معمولی و بشری در آن زمان، که میپردازم قسمت اول داستان در چه زمانی است و قسمت دومش در چه زمانی. خواست فراروی از زندگی معمولی آدمها داره در ذهن راوی موج میزنه. پس از اینه که میبینیم راوی اتفاقاً در به وقوع پیوستن این اتفاق موفق هم بوده. در این کنش عملکردش موفقیت آمیز بوده. چرا؟ چون الان در انزوای کامله و معتقده که یک آدم معمولی نیست. یعنی حداقل اعتقادش اینه، حالا در آینده میپردازیم بهش که نخیر معمولی بود. خونش بیرون شهره در روایت اول، از مردم فاصله داره، دوره. در پارت دوم داستان که داستان به 1000 سال عقب‌تر برمیگره، یک فلشبک گسترده هم داره، با اینکه خونش داخل شهر ری هست اما دائما اشاره میکنه که شهر بیرون درب خونه من نفس میکشه و من همیشه درون خونه هستم. حتی به شکل فیزیکی هم سعی میکنه خودش رو از بقیه جدا بکنه و عرض کردم مهمتر از همه اینه که فکر میکنه او مثل رجاله ها، مثل احمق ها و خوشبخت ها، مثل عموم جامعه معمولی نیست. به این جملات دقت بکنید. به علاوه نمیخواستم که نگاه بیگانه به او بیفتد. همه این کارها را میبایست به تنهایی و به دست خودم انجام بدهم. من به درک. اصلا زندگی من بعد از او چه فایده ای داشت؟ اما او هرگز هیچ کس از مردمان معمولی، هیچ کس به غیر از من نمی بایستی که چشمش به مرده او بیفتد. این نشون میده که حس میکنه مثل بقیه مردم معمولی نیست. بنابراین جمع‌بندی ما از شخصیت راوی اینه که میخواد از این زندگی معمولی و مستقر و موجود بیرون بره و از انسانهای احمق و خوشبخت، همون رجاله ها که تن دادن به این قواعد معمولی و قواعدی که براشون تألیف شده، یک سری قوانین مألوف و یک زندگی معمولی دارن، میخواد از اینا فاصله بگیره، خودش رو از اینها جدا بکنه و بره به سمت یک زندگی فرابشری که عرض میکنم خدمتون چیست. این نماد زندگی رجاله ها همون سنت و تجاهل و جهل و خرافه است و این زندگی فرابشری که او نیاز داره بره و بهش برسه، کندن از این جهل و خرافات
و از این سنت‌های موروثی است و رسیدن به زندگی مدرنه که حالا بهش اشاره میکنم. دقت بکنید به این جملات هم. از تنها چیزی که میترسیدم این بود که ذرات تنم در ذرات تن رجاله ها برود. این فکر برایم تحمل ناپذیر بود. گاهی دلم میخواست بعد از مرگ دستهای دراز با انگشتان بلند حساسی داشتم تا همه ذرات تن خودم را به دقت جمع آوری میکردم و دو دستی نگه میداشتم تا ذرات تن من که مال من هستند در تن رجاله ها نروند. این جملات تا حدود بسیاری تأثیری رو نشون میده که صادق هدایت از خیام گرفته. به همون سیکل اشاره میکنه که من وقتی میمیرم به هر حال در خاک میرم، این خاک تبدیل به گیاهی میشه، یک حیوانی میاد این گیاه رو میخوره و خب یک انسانی هم میاد اون حیوان رو میخوره و من در این حد نمیخوام حتی ذرات تن من وارد ذرات تن رجاله ها بشه. بنابراین این جواب ما به این پرسش بود که اصلا مشکل چیه و این راوی کیه و مسئلهش چیه. حالا نمود این زندگی غیر معمولی و فرابشری که راوی میخواد از این سنت ها بکنه و بره بهش برسه دقیقاً در داستان چیه؟ اگر داستان رو دقیق مطالعه کرده باشید یا تماشا کرده باشید میتونید حدس بزنید. نماد این زندگی و نمودش در داستان اون زن اسیری است در پارت اول، و در قسمت دوم داستان که به 1000 سال قبل برمیگرده نمودش زن راوی است که به همه کام میده الا خود راوی، که راوی بهش میگه لکاته یا بدکاره. این زن کاملا غیر معموله و این صفات غیر معمول و ماوراء بشری رو که میتونه نمادی از زندگی مدرن باشه در دوران رضاشاهی که این کتاب درش نوشته شده و خب این تقابل در اون دوره در ذهن راوی رخ داده، این صفات رو خود راوی، این صفات فرابشری و غیر معمولی رو به زن اسیری نسبت میده. دقت بکنید به این جملات. زیرا او نمیتوانست با چیزهای این دنیا رابطه و وابستگی داشته باشد. مثلا آبی که او گیسوانش را با آن شست و شو میداده بایستی از یک چشمه منحصر به فرد ناشناس و یا غاری سحرآمیز بوده باشد. لباس او از تار و پود ابریشم و پنبه معمولی نبوده و دستهای مادی، دستهای آدمی آن را ندوخته بود. او یک وجود برگزیده بود. فهمیدم که آن گلهای نیلوفر گل معمولی نبوده. مطمئن شدم اگر آب معمولی به رویش میزد صورتش میپلاسید و اگر با انگشتان بلند و ظریفش گل نیلوفر معمولی را میچید انگشتش مثل ورق گل پژمرده میشد. این صفاتی رو که راوی راه و بیراه داره نسبت میده به این زن اسیری همشون نشان دهنده غیر معمولی بودنشه. عملاً غیر معمول و غیر عادی ترین عنصر این داستان بوفکور همین زن اسیری است و انگار اون زندگی فرابشری که راوی میخواد برسه بهش و انتظارش رو میکشه در این زن اسیری یا در روایت دوم در لکاته تازه متجلی میشه. اون فراروی که میخواد براش اتفاق بیفته و از دست این زندگی خرافی رها بشه و فراتر بره توسط این زنه که ممکن میشه، چون این زن در تقابل کامل با اون جهان معمولی قرار میگیره. برای همینه که راوی در به دنبال اینه که به وصال این زن اسیری یا لکاته برسه، باهاش همبستر بشه، باهاش بخوابه حتی. پس تا اینجا یک دنیای معمولی داریم که دنیای احمق هاست، دنیای رجاله هاست که من اسمش رو دنیای سنتی میذارم که پر از جهل و خرافه و حماقت های انسانی، و خب یک راوی داریم که میخواد از این دنیا بکنه و فراتر بره به دنیای فرابشری و فراانسانی اون زمان، بره به سمت دنیای مدرن. سوال اصلی اینجا ایجاد میشه: آیا راوی در این فراروی موفق بوده است؟ پاسخ کاملا واضحه: خیر. چون در هیچ کدوم از این روایت ها، در دو روایت داستان، این اتفاق صورت نمیگیره. در روایت اول که برمیگرده به دوران تهران رضاشاهی، این زن اسیری که نماد زندگی فرابشری و فرامعمولیه روی تخت راوی قبل از وصال میمیره. در روایت دوم هم که برمیگرده به 1000 سال پیش، زمانی که ری عروس دنیا بود، باز هم
لکاته که انعکاس همین زن اسیری است توسط راوی با گزلیک دست استخوانی کشته میشه. در هر دوی این روایت ها این زن که نماد زندگی فرامعمولی است و وسیله فراروی راوی از یک زندگی معمولی به یک زندگی دیگر هست میمیره قبل از اینکه این وصال رخ بده. حالا شاهد من کجاست برای این اتفاق؟ توجه شما رو باید جلب بکنم باز هم به جملات دیگری از داستان که نشون میده راوی ناکام مونده و اساساً به خاطر همین ناکامیه که دست به نوشتن داستان زده. جایی راوی میگه نوشتن برای فرار از آرزوهای ناکامه و من چون یک آرزوی ناکام داشتم که بهش نرسیدم دارم راجع بهش می نویسم. آیا من فسانه و قصه خودم را نمی نویسم؟ قصه فقط یک راه فرار برای آرزوهای ناکام است. قصه فقط یک راه فرار برای آرزوهای ناکام است. آرزوهایی که به آن نرسیدند، آرزوهایی که هر متلسازی مطابق روحیه محدود و موروثی خودش تصور کرده است. این آرزو همون آرزوی فرار از جهل و سنت به سمت یک زندگی جدید و نوینه. از نظر راوی هر گونه قصه نویسی روشی است برای فرار از یک آرزوی ناکام که راجبش در ادامه صحبت میکنیم. پس یک پله اومدیم بالاتر. تا اینجا یک نویسنده ناکام داریم که یه آرزو داشته و اون آرزوش هم فراروی از زندگی معمولی بوده اما نتونسته بهش برسه. به همین دلیل دست به نوشتن این داستان زده و بین زندگی عموم مردم که اینجا زندگی معمولی هست که نمادش جهل و نادانی و حماقته و زندگی نوین فرابشری گیر کرده. یعنی از این کنده که بره به اون زندگی نوین و فرابشری در زمان خودش برسه اما بهش نرسیده و به زندگی سابق هم بر نگشته. بین این دو گیر کرده، بین یک جدال گیر کرده. سوال بعدی که به وجود میاد اینه که دلیل این شکست چیه؟ که خب پرواضح از داستان. در روایت اول مرگ زن اسیری و در روایت دوم مرگ لکاته. اما نکته حائز اهمیت اینه مرگ هر دوی اینها در هر دو روایت به دست خود راوی اتفاق میفته. امیدوارم که داستان رو خیلی دقیق و با دقت گوش داده باشید یا خونده باشید چون رمان بسیار کوتاهه و صادق هدایت پرحرفی نکرده، به همین دلیل هیچ حرفی رو بی خود نزده در این کتاب. ممکنه اگر دقت نکرده باشید الان فکر بکنید در روایت اول راوی نبود که زن اسیری رو کشت. خاطرتون باشه زن اسیری رو یک شب روی پله های خونش میبینه، در رو باز میکنه، زن اسیری میاد میره توی تختش و خب دراز میکشه، احساس میکنه بیحاله، میره از بالای رف شراب رو میاره یه مقداری مینوشونه به زن اسیری، مینشینه بالای سرش و بعد میبینه که این زن مرده اساسا. در صورتی که اگر داستان رو دقیق خونده باشید در روایت دوم که 1000 سال برمیگرده عقب اشاره میکنه که اون شرابی که بالای رف هست درونش زهر مار ناگی ریخته شده که از آزمایشی که مادرش از پدر و عموش گرفت که زهر یک مار ناگی در اومده بود و مار نیش زده بود. یکی از اینها رو که داستان رو اگر بخونید متوجهش میشید بهتر. زهر اون مار رو در این شراب ریخته بود و این شراب رو بوگامداسی مادرش مثلا در 1000 سال پیش برای او به ارث گذاشته بود. بنابراین وقتی میاید به پارت اول داستان و میبینید اون شراب رو از سر رف بر میداره و به زن اسیری مینوشونه مشخص میشه که زن اسیری به واسطه نوشیدن همون شرابه که مرده. بنابراین در روایت اول هم راویه که داره زن اسیری رو میکشه، در روایت دوم هم که خب دیگه مشخصه دیگه. در روایت دوم در قامت پیرمرد خنزر پنزری در میاد که لکاته او رو بپذیره و باهاش آمیزشی بکنه که در انتها میره در تخت با همون گزلیک دست استخوانی میره و با کارد فرو میکنه به بدن لکاته و وقتی هم که از تخت بیرون میاد چشم لکاته در دستشه و خون پاچیده به سر و صورتش و وقتی که میره در آینه خودش رو میبینه خودش رو نه شکل پیرمرد خنزر پنزری
خودش رو دقیقاً پیرمرد خنزر پنزری میبینه. و خب این نشون میده اگر برگردیم به عقب، به همین دلیل گفتم که او معمولی است در صورتی که فکر میکنه غیر معموله. جایی میگه اگر به این نماد فراروی، به این زن اسیری در حقیقت نگاه یک نفر آدم معمولی بهش بخوره، کنفت و پژمرده میشه. اما خودش که فکر میکنه معمولی نیست، وقتی که نزدیک او میشه او کنفت و پژمرده میشه و خب به هر حال به دست او به قتل میرسه، که این نشون میده او برخلاف تصورش معمولی است. در هر دو روایت این راوی است که نماد فراروی از زندگی عامی و جهل و خرافی رو، جهالت و خرافات رو در حقیقت نمادش رو و دلیلش رو به قتل میرسونه. اما نکته مهم داستان اینجاست، در روایت دوم که 1000 سال برمیگرده به عقب، نماد اون زندگی معمولی که بخشی از وجود راویه، میپردازیم به این که تمام این شخصیت‌های داستان اصلا شخصیت بیرونی نیستن، هر کدومشون بخشی از وجود راویه که میپردازم جلوتر بشه. در روایت دوم که 1000 سال برگشته عقب، نماد اون زندگی عوامانه و اون نماد حماقت و جهل و خرافات در داستان همون پیرمرد خنزر پنزریه. پیرمرد خنزر پنزری نماد و نماینده بخشی از وجود راویه که شما در داستان به شکل این پیرمرد خنزر پنزری میبینیدش و انعکاسهای اون. پدرش همین شکلیه، خودش میگه شکل پدرش بود، میگه پدرم و عموم انقدر به هم نزدیک بودن، چه ظاهری چه معنویات چه حتی صدا، که به سختی میشد تشخیصشون داد. بنابراین انعکاسهای این پیرمرد خنزر پنزری زیادن. پدرش، عموش، درشکچی نشکش، مرد بساط فروش بیرون خونش در روایت دوم و غیره که بسیار میبینیدش. پیرمرد خنزر پنزری اساساً چیزی نیست به غیر از بخشی از وجود راوی که نماینده زندگی رجاله‌ای و احمقانه است و جاهلانه و سنتی. زن اسیری هم بخش دیگری از وجود اوست که میل کندن از این زندگی معمولی و فراروی به اون زندگی مدرن رو داره. یعنی دلش میخواد، این زن اسیری بخشی از وجود اوست که دلش میخواد او از زندگی رجاله ها فاصله بگیره، اما در انتها باز همین زن اسیری که نماد فراروی است توسط بخش دیگری از وجودش که نمادش پیرمرد خنزر پنزری است به قتل میرسه. این پیرمرد بارها و بارها در رمان توصیف میشه، از رجاله ها به حساب میاد و اساساً دائما یک لبخند تمسخرآمیز و دلخراش هم داره. اگر داستان رو بخونید صادق هدایت بارها به این بخش از وجود این پیرمرد خنزر پنزری که دائما یک لبخند زننده میزنه تأکید میکنه و من در ادیت داستان هم به بچه‌ها گفته بودم این رو برای شما سعی بکنن تصویرسازی بکنن وقتی دارید داستان رو گوش میکنید، چه از طریق پادکست چه تصویری از طریق یوتیوب که خوندم، دائما این صدای خنده زننده رو در گوش خودتون میشنوید. هر جا که راوی میره سر و کله این پیرمرد خنزر پنزری یا انعکاس‌هاش پیدا میشه. یه جا در قامت درشکچی نشکشه، یه جا در قامت در حقیقت عموشه، یه جا در قامت یک پیرمردی است که بساطی کرده و داره چیزی میفروشه که اتفاقا نمیفروشم. اساسا نماد پردازی ویژه‌ای داره. پیره، نماد کهولت و سنت هست. پس تا اینجا رسیدیم به این که ما یه راوی داریم، بخشی از وجودش میخواد از زندگی روزمره و عادی و احمقانه رجاله ها فراتر بره، اما بخش دیگری از وجودش مانع این اتفاق میشه. میزان علاقه اون بخش از وجودش، یعنی زن اسیری که میخواد بره و به فراروی برسه، معلومه، اما بخش پرتجاهل و خرافه پرست و سنتی وجود او نمیذاره. مانع این فراروی کیه؟ خود راویه. حالا این پیرمرد خنزر پنزری کیه و اساسا نماد پردازی‌هاش در داستان چیه؟ یک توصیف کاملی از این پیرمرد خنزر پنزری از زبان خود صادق هدایت هست در این جملات، بهش دقت بکنید. کمی دورتر زیر یک طاقی پیرمرد عجیبی نشسته که جلوش بساطی پهن است.
توی سفره او یک دستقاله، 2 نعل، چند جور مهره رنگین، یک گزلیک، یک تله موش، یک گازنبر زنگ زده، یک آب دوات کن، یک شانه دندان شکسته، یک بیلچه و یک کوزه لعابی گذاشته که رویش را دستمال چرک انداخته. ساعتها، روزها، ماهها من از پشت دریچه به اون نگاه کردم. همیشه با شال گردن چرک، عبای ششتری، یخه باز که از میان او پشمای سفید سینه‌اش بیرون زده، با پلک‌های واسوخته که ناخوشی سمج و بی‌حیایی آن را می‌خورد و طلسمی که به بازویش بسته به یک حالت نشسته است. فقط شب‌های جمعه با دندان‌های زرد و افتاده‌اش قرآن می‌خواند. گوی از همین راه نان خودش رو در می آورد، چون من هرگز ندیدم کسی از او چیزی بخرد. مثل این است که در کابوس هایی که دیدم اغلب صورت این مرد در آنها بوده است. پشت این کله مازویی و تراشیده او که دورش عمامه شیر و شکری پیچیده، پشت پیشانی کوتاه او چه افکار سمج و احمقانه‌ای مثل علف هرز رویده است. گویا سفره روبروی پیرمرد و بساط خنزر پنزر او با زندگیش رابطه مخصوصی دارد. حالا بهتر در تحلیلی که دارم عرض میکنم خدمتون راجع به این داستان متوجه میشید که چرا عرض میکنم خود راویه که جلوی خودش رو میگیره که به اون زندگی فرابشری نرسه. اگر یادتون باشه در انتهای روایت دوم، زمانی که راوی لکاته رو در تخت خودش با گزلیک دست استخوانی میکشه و چشمش رو در میاره، وقتی میره روبروی آینه میسته استحاله رخ میده. یعنی خودش رو نه به شکل، نه شبیه پیرمرد خنزر پنزری، نه، خودش رو دقیقاً پیرمرد خنزر پنزری میبینه. یعنی این بخش از وجودش اونقدر قدرتمنده، این بخش پرتجاهلش، این بخش سنتی و موروثی و خرافیش اونقدر پرقدرته که در هر دو روایت در انتها اون زن اسیری و زن لکاتش رو از بین میبره. حالا برگردیم به این که بگم چرا این پیرمرد خنزر پنزری نماد سنت و جهالت هست در داستان. به بساطش دقت کردید؟ عموماً قدیمی بود، به درد نخور بود، زنگ زده بود، نمادهای خرافات رو درش نعل میدیدید درش، و مهمترین نمادی که در داستان ازش استفاده میکنه و هی هم بهش تاکید میکنه اون گلدان راقه هست که در انتها من بهش صحبت میکنم راجبش. اصلا یه چیز غریبی است، یعنی یک کلید اساسی در باز کردن قفل معمای تاریخی این داستان هست. اساساً پس بساطی هم که جلوش پهن کرده نماد سنت‌های موروثی و تفکر موروثی و سنتی و قدیمی است. راوی در داستانش بارها پر بسامد این بار سنگین تفکر موروثی رو روی دوش خودش بهش اشاره میکنه. دقت بکنید به این جملات. چه احتیاجی به دروغ و دونگ‌های آنها داشتم؟ آیا خودم نتیجه یک رشته نسل‌های گذشته نبودم و تجربیات موروثی آنها در من باقی نبود؟ آیا گذشته در خود من نبود؟ راوی خودش رو نگهبان و نگهدار اون بار موروثی میدونه. او یک بخشی از وجودش رو میراثدار رجاله ها میدونه. بنابراین شاید مهمترین نکته‌ای که ما بتونیم از داستان بوفکور دریافت بکنیم همینه که صادق هدایت میخواد به ما بگه. اینکه اون بخشی از وجود شما که بار موروثی داره و عملاً میراثدار جامعه شما، فرهنگ شما، خانواده شما، تفکرات پیشینیان شما هست، توانایی و قدرتمندی در این زمینه داره که در انتها میل شما رو برای فراروی از این زندگی احمقانه و جاهلانه که درش فکر میکنیم خوشبختیم به سمت اون زندگی فرابشری و نوین از بین ببره. اینقدر این بار موروثی قدرتمنده که اگر بهش میدون بدیم تمام میل ما رو برای فراروی از بین میبره، نمیذاره ما فرا بریم که هیچ، ما رو فرو خواهد برد. به دیالوگ هامون دقت کنیم. همین امروز هم وقتی میخوایم چیزی رو اثبات بکنیم به کسی، معمولاً به چیزهایی قسم میخوریم که اگر کمی بریم درونمون و بهش بپردازیم میبینیم که اصلا این چیزهایی که راجبش قسم میخوریم رو باور نداریم. همش نتیجه جهل و خرافه بوده.
ولی در زبان ما، در دیالوگ های ما مستتر شده. اینقدر این تفکر جاهلانه بار موروثی داره. و پرسش مهم آخر که اساساً به شما اثبات میکنه نه خیر، این داستان از ذهن یک آدم دیوانه و مالیخوییایی در نیومده. اساساً ستینگ این داستان چیست؟ زمان و مکان و فضای داستان دقیقاً کجاست؟ ما یک راوی داریم که دو پاره از شخصیتش با همدیگه درگیرن. بهترین فضا و ستینگی که شما می توانید منزل این درگیری در نظر بگیرید کجاست؟ ذهن راوی، درون راوی. ویژگی های این داستان چیه؟ با خصلت ها و فضا سازی های داستان که آشنا شدید وقتی خوندیدش. فضا مدام و به شکل حد اکثری تاریکه. در ذهن راوی هستیم، نه در وقایع بیرونی. تصاویری که توصیف میشه معمولاً گنگ و ناکاملن. دقت بکنید به داستان، تصاویرش معمولاً گنگه. ذهن ما همین گونه کار میکنه. خونه ها کوچیکه، فضاهایی که توصیف میشه معمولاً به فضای بیرونی که برای مقابل لمسه شبیه نیست. همیشه یه چیزیش ناقصه. پنجره ها در رمان نقش بسیار مهمی دارن که همون چشم های راوی هستن. راوی بارها به این موضوع اشاره میکنه که ارتباط من با دنیای رجاله ها از طریق پنجره ها بوده. جریان سیال ذهن داریم، دائما از جایی به جایی داستان پرت میشه. راجع به موضوعی داره صحبت میکنه، یهو عقب میکشه راجع به موضوع دیگری صحبت میکنه. دقیقاً اون همان گونه است که ذهن ما رفتار میکنه. بنابراین ستینگ داستان در فضای ذهنی راوی است. داستان داره در ذهن راوی اتفاق میفته و این درگیری مدامی که ما در راوی میبینیم عملاً داره در ذهنش رخ میده. مهمترین نشانش همینه که اساساً این داستان منطق و توالی مشخصی نداره. زمان در اون طولی طی نمیشه، دقیقاً مثل افکار ما. اگر فکر میکنید این داستان خیلی مالی خوییایی واره، به جریان سیال ذهن خودمون نگاه بکنید. وقتی به یک موضوع دارید فکر میکنید خیلی مالی خوییایی واره. وقتی داریم به یک موضوع فکر میکنیم چون همزمان به جوانب مختلف یک موضوع داریم میاندیشیم، ذهنمون با خودش کاملا درگیره. یعنی یه لحظه دارید راجع به یک موضوع فکر میکنید، به یک اتفاق وقتی فکر میکنید خوب دقت بکنید به حرف من. نصف فکر میکنید میرید از جای دیگه فکر میکنید. اگر بخواید فکراتون رو نقاشی بکنید میفهمید چقدر عجیب و غریب و ناقصن. اصلا توالی خطی زمانی ندارن، در یک مکان سیر نمیشن. بی دلیل نیست که در این داستان دیالوگ بسیار کم دارید و 95% داستان تک‌گویی است، چون داره در ذهن یک نفر رخ میده. و مهمترین بچه داستان، درگیری با خود، نوعی درگیری تأملی و انعکاسی، رفلکتیوه. یعنی چی؟ یعنی وقتی یه چیزی با خودش درگیره دائما داره به خودش فکر میکنه و خودش در خودش بازتاب پیدا میکنه. امیدوارم درک کنید که من چی میگم. اساساً خود درگیری و در ذهن به یک موضوع فکر کردن یک درگیری آیینه‌واره. شما خودتون با خودتون درگیره، انگار بخشی از عقایدتون با بخشی از شک و شبهاتتون درگیره دیگه. انگار بخشی از وجود شما در مقابل آینه، مقابل بخش دیگری از وجود شما صفارایی کردن، در صورتی که اون آینه‌ای که این تقابل رو اساساً رخ داده و این دو پاره از وجود رو مقابل هم قرار داده، رأساً و رسماً خود شما هستید. شما این انعکاس ها رو ایجاد میکنید. شما در فکرتون و در فضای ذهنیتون عقایدتون رو مقابل هم آینه وار قرار میدید تا از هم یه نتیجه‌ای بگیرن. شما به شدت این فضا رو در داستان حس میکنید، در صورتی که اون آینه‌ای که اینها رو به تقابل مقابل هم وادار میکنه رأساً و رسماً شمایید. شما هستید که بخشی از وجودتون رو مقابل بخش دیگری قرار میدید. شما هستید که این انعکاس رو به وجود میارید.
شما هستید که این دو رو وقتی دارید به یک موضوعی فکر میکنید عقایدتون رو با هم مقابل هم قرار میدید و در تقابل قرار میدید و همینقدر ذهنتون فضاش مغشوش و متوهمانه خواهد شد تا به یک نتیجه‌ای برسه از این تقابل و شما به شدت این وایب رو از داستان میگیرید، این فضا رو احساس میکنید. به این موضوع قشنگ توجه بکنید. آینه در بوف کور یک نقش اساسی داره، بارها بهش اشاره میشه در داستان. یک آینه درست در مرکز داستان که در فضای ذهن صادق هدایت که راوی هست داره رخ میده. یک آینه دقیقاً وسط اتاق هست. دقت بکنید به این جملات. ولی در اتاقم یک آینه به دیوار است که صورت خودم را در آن میبینم. در زندگی محدود من آینه مهمتر از دنیای رجاله هاست که با من هیچ ارتباطی ندارد. حالا با دونستن این موضوع برگردیم به داستان و این آینه‌ای که وسط اتاق راوی یا عملاً وسط ذهن راوی کاشته شده. بارها از این انعکاس‌ها در جای جای داستان صحبت میکنه. انعکاس‌های مختلف از هر کدام یک از این دو بخش وجودیش و این شخصیت‌های متضادی که با هم تقابل کردن. زن اسیری و انعکاس‌هاش. زن اسیری، لکاته، بوگامداسی و حتی خواهر لکاته انعکاس‌های زن اسیری هستن. اونور پیرمرد خنزرپنزری، پدرش هست، عموش هست، نشکش هست، پیرمرد بساطی هست، در انتهای داستان خودش هست. میبینید؟ هم فضا رو خیلی وهم‌آلود میکنه و هم انعکاس این دو بخش از وجود راوی رو در هر لحظه مکانی و زمانی در داستان به رخ میکشه. یعنی عملاً رمان بوف کور، به این جمله دقت بکنید، رمان بوف کور صحنه‌هایی است متفاوت و متکثر از بخش خنزرپنزری وجود راوی و از بخشی که مایل به فراروی است در وجود راوی، یعنی همون زن اسیری. عملاً لشکرکشی بین فراروی و اصرار به فروروی در همون وضعیت در داستان شما به وضوح این رو میبینید. در ذهن راوی لشکرکشی شده. یک لشکر زن اسیری دارید و یک لشکر پیرمرد خنزرپنزری. در هر لحظه از این داستان این دو لشکر در ذهن راوی مقابل هم قرار گرفتن و در انتهای هر دو روایت اون بخش فرو رفته در جهل و خرافه و سنت و تفکر موروثی، اون بخش متعلق به فراروی رو به قتل میرسونه. و دقت بکنید که داستان یک فلشبک مهم داره. هم 1000 سال قبل این پیرمرد خنزرپنزری لکاته رو میکشه که خود راوی است و هم 1000 سال بعد راوی زن اسیری نماد فراروی رو در تختش میکشه. 1000 ساله که درگیر این تقابل در ذهن هست. دیگه صرفاً بحث راوی نیست، تسریش بدید به جامعه. این تکنیکی که عرض کردم، تکنیک اثر آینه‌ای در رمان مسخ کافکا هم شما میتونید مشاهدهش بکنید، یا رمان ویلیام ویلسن از ادگار آلن پو که اساساً در اون داستان ویلیام ویلسن این شخص خود ویلیام ویلسن یه نفره که در اصل دو نفره که بعداً از این ایده استفاده میکنن برای نوشتن فایت کلاب. و اما بریم بپردازیم به اون کلید مهمی که عرض کردم، تقدیمتون میکنم که داخل این قفل بکنید، بچرخونیدش و این معما رو باز بکنید. یعنی طرح روی جلد قلمدان و اساساً یکی از اصلی ترین عناصر داستان، یعنی گلدون راقه. این کتاب علاوه بر این که تحلیل روانشناختی داره، میتونه تحلیل تاریخی هم داشته باشه. من حدوداً اولین بار 20 سال پیش این کتاب رو خوندم. سنی نداشتم، اون موقع 14-15 سالم بود و خب خیلی فهم دقیقی هم از این کتاب نداشتم. هرچی که گذشت من در 20 سال گذشته بالای 14-15 بار این کتاب رو خوندم و هر بار جوانب جدیدی درش کشف میکردم. و خب این تحلیلی که خدمتون ارائه میدم چکیده حدود 14-15 بار خوانش با دقت این کتاب هست.
این گلدان راقه و طرحی که روی قلمدان هست و عملاً اساساً اول روی این گلدان راقه بود که وقتی بیرون کشیدش متوجه شد دیگه داستان رای کامل خونده باشید. میخوام تأکید بر این کنم که این گلدان راقه که از خاک بیرون کشیده میشه که اتفاقاً باز مفهومی خیامی است، تحلیل تاریخی داره. نماد ایران اسلام زده و درگیر جهل و خرافه است همین گلدان راقه که توسط اون پیرمرد شالمه هندی بسته عمامه به سری که تمام بساطش قدیمی و زنگ زده است و از دهانش همیشه کلام عربی خارج میشه و قرآن میخونه، همیشه توسط یک پارچه کثیف در حقیقت جلد شده. همیشه این گلدان راقه ارزشمند داخل یک پارچه کثیف توسط اون پیرمرد خنزرپنزلی پوشیده شده. 1000 سال پیش این پیرمرد خنزرپنزلی در این بساطش این رو با یه دستمال چرک پوشونده بود و 1000 سال بعد وقتی که راوی میره و این زن اسیری رو تیکه تیکه میکنه، این نماد زندگی فرابشری و مدرن رو تیکه تیکه میکنه و میکنه تو خاک، از داخل خاک 1000 سال بعد دوباره این گلدون رو میکشه بیرون که روش طرحی کشیده شده بود که او دائما روی جلد قلمدانش میکشید. طرحی که در ذهن راوی بود و روی جلد قلمدان میکشید چه طرحی بود؟ یک زن زیبا، یک زن اسیری که عرض کردم نماد چی بود، داره یک شاخه گل نیلوفر هدیه میده به پیرمرد خنزرپنزری که بینشون یک رودی فاصله است، یک جویی فاصله است، نگیم یک رود، مجبور دلاشه. حتی این زن اسیری دلا شده و با احترام داره این گل نیلوفر رو تقدیم این پیرمرد خنزرپنزری میکنه. یعنی مدرنیته و مدرنیسم و زندگی فرابشری و جدای از جهالت و خرافات تعظیم کرده و داره خودش رو ارائه میکنه به بشر، به زندگی، به مرد و زن ایرانی و اون بخش از وجود انسان ایرانی و شاید در اون دوران نه فقط انسان ایرانی که درگیر تجاهل هست، درگیر خرافه هست، درگیر بار موروثی تفکرش هست، همیشه یک لبخند تمسخرآمیز و مضحک میزنه به اون زن اسیری و این گل رو ازش نمیگیره و میخواد در همون جهل فرو بره. این طرحی است که در ذهن او بود و او میگفت من نمیدونم از کجا این طرح به من الهام شده، اما مثل یک نقاش چیره دست همیشه همین طرح رو میکشم. فارغ از این که این طرح روی جلد یک گلدان راقه بوده که 1000 سال قبل کشیده شده و این تفکر و این جدال موروثی بین سنت و مدرنیته، بین تفکر جاهلانه و بخشی از وجود ما ایرانی ها که دلش میخواد فراتر بره، از 1000 سال قبل از این دوران رضاشاهی و احتمالاً تسلط اسلام بر این منطقه در ذهن انسان ایرانی متبلور بوده، دائما درگیر این جدال بوده و 1000 سال هست که بخش پیرمرد خنزرپنزری ما اون شاخه گل رو از زندگی فراروی ما تحویل نمیگیره و ما هنوز درگیر خرافاتیم. این حرفها رو صادق هدایت 100 سال پیش نوشته. شاید دلیل شیفتگی من به صادق هدایت و تفکرش و اتفاقاً مخالفت اونهایی که ایدئولوژی فکر میکنن با او و سانسور کردن کتابهاش هم همینه. از همینجا نشأت میگیره. او 100 سال جلوتر فکر میکرد. این تقابل رو میدید در صورتی که جامعه ما درگیر اون جهل و خرافات بود و هیچ وقت این گل رو قبول نمی کرد از زن اسیریش. اما اگر امروز زنده می بود صادق هدایت می دید که زنهای اسیری ما در جنبش‌های مدنی که امروز دارید در جامعه می بینید بالاخره زورشون از پیرمرد خنزرپنزری بیشتر شده و در لحظاتی از تاریخ کشورمون قرار داریم که قرار پایان این داستان به گونه دیگری رقم بخوره. اساساً نتیجه‌ای که و در حقیقت پیامی که شما میتونید از داستان بوفکور بگیرید همینه. شکست در فراروی از زندگی جاهلانه و خرافی بله احتمالا اتفاق میفته، چون
قدرت تفکر موروثی و جهل و خرافه و این ایدئولوژی که در مغز ما کردن حقیقتاً زیاده، قدرتمنده. باید حتما به نقطه‌ای برسه که کفه این ترازو برگرده، مثل امروز که داره برمیگرده، مثل امروز که زور زن اسیری بیشتر شده. دیگه دلا نمیشه تعارف بکنه، پیرمرد خنزرپنزری رو حذف خواهد کرد. درست، پیام داستان همینه که این شکست در فراروی ممکن اتفاق بیفته، اما منکر این نیست که ما 1000 سال پیش، پس از اون 1000 سال بعد و امروز امکان فراروی از زندگی جاهلانه و خرافی رو داریم. فقط کافی بوفمون کور نباشه. به سلامت.